هیچ کس فکرشو نمی کرد که یک صبح پاییزی آروم توی یکی از محله‌های اوهایو تبدیل به یک کابوس شه. وقتی که مدیر تینا وارد خونش شد، همه چیز عجیب به نظر می رسید. وسایل آشپزخونه پخش و پلا بود، خریدای روزانه جابجا نشده بود تا بره توی کابینت ها و یخچال، اما هیچ کس هم خونه نبود. چشمش افتاد به قطره های خون روی زمین. قطره های خون رو دنبال کرد، رسید به گاراژ، جایی که درش نیمه باز بود. توی گاراژ هم پر از خون بود، یه حالتی که انگار یه نفر با عجله یه چیزی رو برده بیرون. مدیر تینا پلیس رو خبر میکنه، پلیس میرسه و یک عالمه سوال بی جواب داشت. اعضای خانواده کجان؟ چرا این همه رد خون توی این خونه است؟ ولی این تازه شروع داستانه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن پرونده های جدید مطلع شید. قبل از شروع داستان امروز یه چیز خیلی کوچیکی بهتون بگم. من توی کپشن هر ویدیو براتون کلی متن می نویسم اونا رو هم بخونید براش وقت میذارم، باهاتون درد و دل میکنم، صحبت میکنم. از اونجایی که بعضی ها برگشتن توی مثلا 7-8-9 ماه پیش ویدیوهای قبلی گفتن که آخر ویدیوها گپ نزن و فقط بیا پرونده ها رو تعریف کن برو، و خب من هم احترام میذارم به نظرتون. گفتم اگرم صحبت اضافه‌ای دارم توی کپشن براتون بنویسم، و یعنی که یه چیز خیلی واجب باشه و بخوام در طول ویدیو بهتون بگم. ولی نمیبینم که اصلا توجهی بکنید به کپشن ها. حواسم بهتون هستا، کپشن ها رو هم بخونید، دیسکریپشن در واقع. پرونده امروز توی آمریکا در ایالت اوهایو اتفاق میفته، همونطوری که در اینترو گفتم، و بریم با یکی از شخصیت‌های اصلی پرونده آشناشیم به نام متیو هافمن. متیو متولد 1980 بود. اسم پدرش رابرت بود، اسم مادرش پاتریشیا. متیو متولد همون اوهایو بود، در یکی از مناطق داخل اوهایو بزرگ شد، اما پدر و مادرش توی سال 97 از هم جدا میشن، طلاق میگیرن و بعد از اون جدایی متیو با مادرش زندگی میکنه. دوران کودکی متیو نسبتاً عادی بود. توی مدرسه دانش آموز آروم و کم حرفی بود و علاقه بسیار خاص و زیادی به طبیعت و درخت‌ها داشت. اطرافیانش متیو رو یک پسر درونگرا میدونستن، اما از نظر بعضی‌ها متیو عجیب بود. من باید یک پرانتز اینجا باز کنم. شاید توی ویدیوی امروز یه سری سر صدا بیفته، نمیدونم واقعا مایک اینا رو میگیره یا نه. تنظیمات مایک رو من جوری گذاشتم که صداهای اطراف رو تا اونجا که میتونه کم بگیره، اما خب نمیدونم، چون که یکی از همسایه هام جدید اومدن و دارن کل خونه‌شون رو بازسازی میکنن به روشی که خودشون دوست دارن، حالا دکورشن و ایناشو انجام بدن، و من 2 روزه به خاطر این سر صداشون ضبط رو عقب انداختم. امروز روز 3 که همچنان دارن نگاه تق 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 تق، نمیدونم واقعا میفته یا نه، رو روان منم هستن، ولی خب کاریش نمیشه کرد. به هر حال از قبل نوتیس دادن و یه چند روزی بازسازی دارن تو خونشون. 2 روز من رکورد رو عقب انداختم، ولی نمیتونم بیشتر از این واقعا برنامه رو عقب بندازم. گفتم که دیگه ولش کن، حالا رکورد رو میریم، اگر که صدا افتاد استثناءً این بار دیگه ببخشید به بزرگی خودتون، نمیشه کاریش کرد. برگردیم به ادامه کودکی و نوجوانی متیو. دوران دبیرستانش رو مقداری بزنیم جلو و بعد از اینکه دبیرستانش رو تموم میکنه توی رشته برق صنعتی توی دانشگاه مشغول به ادامه تحصیل میشه. وقتی از دانشگاه فارغ التحصیل میشه خرابکاری‌های کوچیک متیو آغاز میشه. مثلا چی؟ مثلا یه بار با دوستاش رفتم بالای پشت بوم محوطه دانشگاه، ولی خب
کار خیلی عجیبی نکردن. موضوع اینه که بالای پشت بوم اون ساختمون رفتن ممنوع بود، دانشجوها نباید میرفتن و خب اینا رفته بودن، یعنی خلافشون در این حد بود. خرابکاری خاصی نکرده بودن که حالا به خاطرش بخوان دستگیر شن، ولی خب یک هشداری بهشون دادن. از این شیطنت‌ها متیو زیاد داشت توی دوران دبیرستان و دانشگاهش، ولی هیچ وقت اونقدر زیاد نبود که منجر به یک حالا مثلا دستگیری بشه توسط پلیس یا توبیخش کنن، اخراجش کنن از دوران تحصیل. اما هرچی متیو بزرگ و بزرگتر میشد، بیشتر به سنین جوانی پا میذاشت، رفتارش هم عجیبتر میشد. اطرافیانش میگفتن که متیو یه حالتی بود انگار سال به سال بیشتر خودشو گم میکرد و یا وقتی از بیرون این آدم رو میدیدین احساس میکردین که خیلی خلق و خوی عجیبی داره، انگار که درگیر افسردگیه. آدمهای اطرافش، همسایه ها، دوست ها، مثلا اگر جایی مشغول به کار بود، همکاری داشت، اکثر آدمها متیو رو با کلمه عجیب غریب توصیف می‌کردن. به هر حال خب فاصله زیادی بین یک شخصی که تو خودشه درونگراه با یک شخصی که عجیب غریب توصیف بشه هست. به خاطر همین خصوصیات اخلاقیش دایره دوستاش خیلی بزرگ نبود. دوستای خیلی زیادی دور و برش نداشت. سوای حالا این خصوصیات اخلاقی عجیبش که دیگران توصیف می‌کردن، خودش هم شخصیت ناسازگار و سر به هوایی داشت. دنبال هیجان بود، دنبال، اگر خیلی حالا عامیانه بخوام بگم، دنبال خطر بود و خب حالا تا اینجا خطری هم به وجود نیاورده، اما از اینایی بودش که وقتی یه نفر باش دوست میشد میفهمید در انتهای این دوستی قراره به یک شری برسن و خب اکثر آدم ها ترجیح میدن که همچین دوستی رو نبرن جلو. چیزی که از دوران کودکی تا الان که متیو جوون شده در این آدم تغییری نکرده، اون عجیب غریب بودنش هست. حالا این عجیب غریب بودن رو بیشتر میخوام توضیح بدم. سوای این که این آدم همیشه تو خودشه و خیلی با بقیه نمیتونه بر بخوره، گفتیم که یک علاقه خیلی زیاد و شدیدی به گیاه ها داره، به طبیعت داره. خب علاقه به طبیعت به طور کلی خیلی قشنگه. ما خیلی آدم ها رو دیدیم، خودمون شاید اینطوری باشیم که بی نهایت علاقه داریم به طبیعت، اما این علاقه در متیو حالتی شده بود که به یک وسواس تبدیل شده بود و دیگه از حالت نرمالش خارج شده بود. جوری بودش که دوست نداشت اصلا توی خونه بخوابه، دوست داشت همش بره تو طبیعت بخوابه، تو طبیعت زندگی کنه. مثلا خیلی از آدم‌ها دوست دارن ویکندشون، آخر هفتهشون رو برن مثلا برای کمپینگ و خب این خیلی چیز عادیه و برای این کمپینگ کردن یه سری لوازم میبرن، حالا لوازمی که مربوط به خوابشون باشه، جاشون راحت باشه، مربوط به شستشو باشه، مربوط به غذا درست کردن باشه، عکاسی و فیلم برداری، محتوا سازی کنن، مثلا صندلی ببرن، آتیش روشن کنن، شب کنار آتیش لذت ببرن، مجهز میرن. متیو اینطوری نبود. متیو حالتی بودش که یه دونه کیسه خواب با خودش برمی داشت و میرفت هر جا تو جنگل و طبیعت میرسید دم دستش همونجا مثلا میخوابید و تا فرداش به جای این که توی خونه تو تختش بخوابه تو جنگل میخوابید. تایمش رو اینجوری میگذروند. خودش میگه من خیلی وقتا توی خونه توی رخت خواب خوابم نمیبرد، حتما باید میرفتم تو طبیعت، روی گلولای، روی مثلا برگ ها، روی علف ها میخوابیدم. این وسواسش توی طبیعت خوابیدن به قدری زیاد میشه که یک مثالی براتون میزنم. تصمیم میگیره خونه بخره، ولی خب چند ماهی طول میکشید تا خونه دستش برسه و توی این چند ماه، حدود 2-3 ماه قبل از اینکه خونش کامل برسه دستش، تمام مدت توی جنگل زندگی میکرد، توی جنگل میخوابید. خب هر آدم دیگه‌ای باشه مثلا میره یه موتل ارزون میگیره یا میره خونه دوستاش یا حتی به مدت 2-3 ماه میره یک جای دیگه رو، یک لوکیشن دیگه رو اجاره میکنه تا خونه‌اش آماده شه و بعد بره سر خونه زندگی خودش. ولی متیو اینجوری بود که تمام این 2-3 ماه رو توی جنگل زندگی میکرد و میخوابید بدون هیچ تجهیزات خاصی. میگم تصور ما از کسی که داره تو جنگل اوقات فراغتش رو میگذرونه، ریلز و ویدیوهایی که مثلا توی اینستاگرام و یوتیوب میبینیم، یه آدمی که خیلی مجهزه، چادر میزنه.
متیو واقعا اینطوری نبود. واقعا مثل این جنگلی ها مثلا زندگی میکرد توی جنگل. اینها رو یکی از دوستاش تعریف میکنه. در واقع میشه گفت تنها دوستی که توی زندگیش داره و همین دوستش هم بعدها خیلی میگه که اصلا کلا رفتار متیو واقعا عجیب غریب بود. متیو یکی از عجیب ترین دوستهایی بود که من توی کل زندگیم داشتم. ما الان رسیدیم به سال 2000 و متیو به عنوان دستیار لوله‌کش مشغول به کاره. معمولاً وظیفه‌های ساده رو به عهده داره، کارهای ساده رو انجام میده. رئیس قبلیش میگه که متیو یکم عجیب بود رفتارش، ولی جزو آدم‌هایی بود که بیشتر وقت آروم و ساکت بود، سرش به کار خودش بود. کار متیو هم اونقدر پردرآمد نبود. در واقع مشتریاش هم آدمای کم درآمدی بودن یا مثلا کسایی بودن که گذری کارشون به متیو میفته و حالا متیو باید یک تعمیراتی براشون انجام بده. مشتریهای گذری داشت. یکی از همین روزا متیو تصمیم میگیره که بره و برای مدتی توی خونه یکی از مشتریاش زندگی کنه. اما موضوع اینه که این مشتریش خونه نبود و متیو یواشکی میخواست بره توی خونش زندگی کنه. حالا داستان از چه قراره؟ متیو چند وقت پیش برای نصب زباله خورد کن رفته بود خونه این آدم. خب آپارتمانش رو دیده بود، همه جا رو یاد گرفته بود و فهمیدش که صاحب خونه توی یک شهر دیگه‌ای زندگی میکنه. هر از گاهی برمیگرده خونش رو چک میکنه، مثلا مینتین میکنه یه سری چیزاشو، باز برمیگرده توی شهر دیگه و حالا نمیخواد بیاد خونش. متیو بعد از چند روز تصمیمش رو میگیره، میره خونه این آدم، شروع میکنه زندگی کردن، خوابیدن، تلویزیون تماشا میکرد، از مواد غذایی اون خونه استفاده میکرد، از جکوزی خونه استفاده میکرد. واقعا اونجا رو کرده بود خونه خودش و بعد از یک مدتی شروع کرد وسایل شخصی صاحب خونه رو برداشتن و بردن برای خودش. بعد از چند وقت کل ساختمون رو آتیش میزنه. چرا؟ چون میترسید حالا که من میخوام این خونه رو ترک کنم، اثر انگشتم همه جای خونه بمونه، ردی ازم باقی مونده باشه و پلیس بیاد و بفهمه که من توی این خونه زندگی میکردم. برای اینکه مدارک رو از بین ببره کل خونه اون آدم بیچاره رو آتیش میزنه. ساعت 3 نصف شب میره 2 گالون بنزین میاره، میریزه، کل ساختمون رو آتیش میزنه. در واقع هدفش فقط اون خونه بود، ولی خب آتیش شعله ور میشه و جاهای دیگه هم راه پیدا میکنه دیگه. خوشبختانه توی این حادثه هیچ کس جونش رو از دست نمیده، هیچ کس آسیبی نمیبینه، همه زنده از ساختمون میان بیرون. ولی بیش از $2 میلیون خسارت وارد میکنه متیو و حدود 16 نفر مجبور میشن که شبونه ساختمون رو با لباسهای توخونگی و لباس خوابشون ترک کنن. خیلی ها خسارت میبینن، لوازمشون خراب میشه و اینها آسیب هایی بود که متیو وارد کرده بود. بازرسای آتش نشانی خیلی زود فهمیدن که این آتش سوزی عمدی بوده، اتفاقی نبوده، چون واحد شماره 7 خالی بود و آتش هم از همون واحد شماره 7 شروع شده بود. آتش با یک ماده شیمیایی استارتش خورده بود. وقتی با صاحب اون واحد صحبت میکنن فهمیدن آخرین کسی که وارد اون واحد شده یک آقایی بوده به یک لوله کشی به اسم متیو هافمن. شرکت لوله کشی مشخصات متیو رو به پلیس میده، ولی چیزی که به پلیس میگن این بودش که متیو چند هفته سر کار نیومده. خب حالا آقای نابغه‌ای که کل خونه رو آتیش زده تا اثر انگشتش نمونه، پلیس بعد از چند ساعت بررسی خیلی راحت به اسمش رسیده. وارد خونه متیو میشن و به محض ورودشون یه تابلوی بزرگ چوبی از یک مغازه‌ای میبینن که معلوم بود این تابلو دزدیده شده. اول از همه این که اونجا خونه متیو مغازه نیست، این تابلو اونجا چیکار میکنه. بعدم این که وقتی یه مقدار تحقیق میکنن میفهمن چند وقت پیش یک مغازه داری گزارش مفقودی تابلوشو داده، گفته یکی تابلوی منو دزدیده. این تابلو کجاست الان؟ دم خونه آقای متیو هافمن. ارزش این تابلو حدود 15-20 هزار دلار بود، ولی سوالی که برای پلیس پیش اومده بود این بودش که چرا اصلا یه نفر باید تابلوی یه مغازه رو بدزده؟ حالا گیریم تو یه تابلوی با ارزش دزدیدی، چجوری میخوای بفروشیش؟ به کی میخوای بفروشی؟
متیو رو به سرعت دستگیر میکنن. همون اولش اعتراف کرد که بله این تابلو رو من دزدیدم، چند وقت پیش اون ساختمون رو من آتیش زدم، اشتباه کردم، ترسیده بودم از ادامه کارم که مثلا حالا اثر انگشت و اینام اونجا باشه. و در نهایت به خاطر اینکه خودش قبول کرد، به جرمهاش اعتراف کرد، 8 سال زندان براش بریدن که البته کل 8 سال رو هم نموند. به خاطر رفتار خیلی خوبش 2 سال زودتر آزادی مشروط گرفت، یعنی کلا 6 سال توی زندان موند و بعد اومد بیرون. دورانی که توی زندان بود خیلی آروم و بی دردسر سپری کرد. همه همبندیاش تصورشون روی متیو این بود که این پسر یه آدم جوونیه که حالا اشتباه کرده دیگه، یه اشتباهی کرده به خاطرش هم افتاده زندان و وقتی که آزاد بشه سرش به سنگ خورده دیگه، قرار نیست همچین شیطنت هایی بکنه، که در واقع خیلی اشتباه میکردن. بعد از اینکه متیو توی سال 2007 از زندان آزاد شد، یه مدت با مادرش زندگی کرد و بعد سال 2009 تونست برای خودش توی اوهایو یه خونه بخره. اینجا همون خط زمانیه که بهتون گفتم چند ماه میرفت تو جنگل زندگی میکرد تا خونش آماده شه. این در حالی بود که خیلی راحت میتونست پیش مادرش زندگی کنه تا خونش آماده شه، اما ترجیح میداد بره لابلای برگ‌ها و توی جنگل بخوابه. اوضاع به طور کل به نظر خوب می اومد. متیو داشت دوستهای مختلف پیدا می کرد. حتی یک دوست دختری پیدا میکنه، وارد رابطه میشه با یک خانومی. این خانوم یه پسر کوچیک داشت، از همسرش جدا شده بود و بعد از مدتی میان تا توی خونه متیو با متیو زندگی کنن. همسایه ها از دوست دختر متیو و همطور از خود متیو خوششون می اومد. پسر دوست دخترش معمولا برای بازی با بچه‌های محله میرفت بیرون، پسر شیرینی بود. یه همسایه بغلی داشت متیو به اسم دانا. دانا هم خودش 3 بچه داشت. پسر دوست دختر متیو معمولاً میرفت تا با بچه‌های دانا بازی کنه، یا خیلی وقتها بچه‌های دانا می اومدن خونه متیو تا با هم مثلا فیلم نگاه کنن. توی حیاط با هم فوتبال بازی میکردن. حتی خیلی اوقات پیش اومده بود که بچه‌های دانا شب رو خونه متیو بگذرونن یا پسر دوست دختر متیو بره شب رو خونه دانا بگذرونه. من از دوست دختر متیو اسمی ندارم چون که توی منابع ذکر نشده، خواسته که اسمش رو نگن، برای همین من هم اسمی ندارم. متیو خیلی وقتا حتی به دانا کمک میکرد، مثلا توی خریدای خونش بهش کمک میکرد. حتی یه بار وقتی که دانا جایی بود کار داشت و نمیتونست خودش بره دخترش رو از سینما بیاره خونه، از متیو خواست، متیو این کار رو انجام داد. یعنی میخوام بگم ارتباط خیلی صمیمی با این همسایش دانا داشت. اما کم کم اوضاع عوض میشه. ما رسیدیم به آخرای تابستون سال 2010 و دانا میگه که اخلاق متیو عوض شده. متیو دیگه اون مرد خوش اخلاق و اجتماعی سابق نیست. حتی دوست دخترش رو هم ما کمتر میبینیم. دوست دخترش هم خیلی کمتر با همون صحبت میکنه. انگار یه سری چیزا عوض شده تو زندگی این زوج. یه بار که دوباره دانا نمیتونست بره دنبال دخترش، نمیرسید که بره یه جایی برش داره و از متیو خواسته بود، متیو قبول کرده بود، رفته بود دختر دانا رو بیاره خونه. تمام مدت از مسیرهای فرعی و خلوت و طولانی تر، راه خیلی طولانی تر شده بود، مسیر رو اومد و رسید خونه. این کار خیلی دختر دانا رو ترسونده بود. دانا خب مسیر رو بلد بود دیگه، خردسال نبود یعنی دختر دانا. و وقتی اومده بود به مادرش دانا گفتش که اینجوری متیو از همچین مسیرهای اومد، من خیلی ترسیده بودم، خیلی مسیر خلوت بود، تاریک بود، مسیر همیشگی خونه نبود. و بعد از اون دانا دیگه تحت هیچ شرایطی اگر خودش نمیرسید که بچه هاشو جایی ببره یا بیاره، هر کاری میکرد به متیو دیگه نمیگفت. انقدر به مرور زمان رفتار متیو عوض میشه که از یه جایی به بعد دانا تصمیم میگیره که دیگه نذاره بچه هاش برن خونه متیو تا با بچه دوست دخترش بازی کنن و ارتباطش رو کامل با متیو قطع میکنه. چند ماه دیگه بزنیم جلو، میرسیم به موقعی که دوست دختر متیو و پسرش خونه متیو رو برای همیشه ترک میکنن. از اون طرف متیو انقدر عملکردش توی محیط کارش ضعیف شده بود که از سر کار هم اخراجش میکنن.
دلیل این اخراج شدنش سوای خود کمکاری متیو، دیگه دل به کار نمیداد، مسئولیت قبول نمیکرد، هر تایمی که دلش میخواست میرفت مثلا انگار خونه خاله است. سوای اینا همکارهاش هم خیلی کامپلین کرده بودن و گفته بودن که ما دوست نداریم با این آدم همکار باشیم. متیو رفتارش خیلی عجیب غریبه و حضورش توی شرکت واقعا داره ما رو معذب میکنه. البته این رو هم بهتون بگم، متیو موقعی که میخواست این شغل رو بگیره نه به همکارهاش، نه به مدیرش، نه به مثلا رئیسش، به هیچ کی راجب سابقه زندان رفتنش نگفته بود. این بخش از زندگیش رو دروغ گفته بود و هیچ کس خبر نداشت که متیو یک کسی که 6 سال زندان بوده. تا پایان اکتبر سال 2010 متیو اینقدر رفتارش عجیب بود که حتی قبض برق خونش رو هم پرداخت نمی کرد و عملاً داشت توی یه خونه بدون برق زندگی می کرد. موضوعش مالی بود؟ خیر، قبض برق خونش اونقدر زیاد نیامده بود که متیو از پس پرداخت کردنش بر نیاد. و خب این حرکت خیلی عجیبه چون الان دیگه نزدیک زمستونه و توی اوهایو هم زمستوناش واقعا سرده. تو چجوری بدون برق میخوای توی سرما توی خونت زندگی کنی؟ بعدش شروع میکنه به شکار کردن سنجاب با تله. کجا؟ تو حیاط خونش. از درخت بالا میرفت به بهانه این که من دارم حیوانها و مثلا سنجابا رو میخوام شکارشون کنم. وقتی یکی میدید که این آدم بالای درخته بهانه‌ش این بود. ولی از درخت بالا میرفت تا آدم‌ها رو دید بزنه، تا آدم‌ها رو نگاه کنه و ساعت‌ها این کار رو میکرد. ساعت‌ها روی درخت‌های مختلف میموند تا آدم‌ها رو بتونه تماشا کنه. یاد اون اپیزود توی دکستر افتادم، یه قاتلی بودش که درخت‌ها رو هرس میکرد. نمیدونم یادتونه، اصلا دکستر رو دیدین؟ قطعاً که باید دیده باشین اگر فن ترو کرایم هستین. این رفتار متیو خیلی منو یاد اون قاتل انداخت. رفتار متیو انقدر عجیب و غریب شده بود که دانا حتی دیگه نمیذاش بچه‌هاش بیان تو حیاط بازی کنن. یعنی حالا سوای این که قدغن کرده بود دیگه شما برید خونه متیو و مثلا اون بچه دوست دختر متیو بیاد خونه ما بازی کنه، شما دیگه حتی تو حیاط هم حق ندارید برید. واقعا احساس خطر میکرد و چه کار عاقلانه‌ای هم کرد به نظر من. یه بار میبینه که بعد از چندین و چند وقت دوست دختر متیو برگشته، اومده بود تا لوازمش رو جمع کنه بره، اما تو همون چند دقیقه‌ای که میخواست چیزش رو جمع کنه بره با متیو شدیداً دعواش میشه. این دعوا کردن یک دعوای بگو مگو و حالا مثلا فش و فشکاری نمیمونه. انقدر درگیری بینشون شدید میشه که متیو حمله میکنه به دوست دخترش و گردنش رو فشار میده و شروع میکنه به خفه کردنش. همینطوری که داشت گردن دوست دخترش رو فشار میداد، یهو به خودش میاد که من دارم میکشمش و گردنش رو رها میکنه. دوست دخترش با حال خیلی بد خونه متیو رو ترک میکنه، میره خونه دانا، با پلیس تماس میگیرن. پلیس میاد و به طرز عجیبی متیو رو دستگیر نمیکنن چون دوست دختر متیو از نظر حالا نمیدونم روانی یا حالا دلایل شخصی خودش رو داشت، شکایتش رو از متیو پیگیری نمیکنه، ادامه نمیده. میگه که حوصله نداشتم بیفتم توی پروسه دادگاه رفتن و این چیزا. و خب پلیس هم دیگه این داستان رو پیگیری نمیکنه. خیلی عجیبه. البته ما داریم مثلا 2010 صحبت میکنیم. الان بعضی جاها اینجوری نیست. الان شما هر چقدر شاکی بی خیال شکایتش بشه، شما جرم انجام دادی، باید سوای اون شخص جوابگوی قانون و اون دولت باشی. ولی خب مثل اینکه اون زمان مشکلی نبود و فقط چون دوست دختر متیو بی خیال ادامه شکایتش شد، متیو هم میتونست واسه خودش آزادانه بیرون زندگیشو بکنه. ولی بعد از اون دیگه دوست دخترش هرگز پاشو نذاش خونه متیو، حتی اومده بود لوازمش رو جمع کنه دیگه برنگشت حتی اون چند تا لوازمش رو هم برداره و ببره. کلاً قطع ارتباط کرد با این آدم. الان چند هفته گذشته از این اتفاق، دوست دختر متیو رفته، کلاً یه همچین مشکلی بینشون پیش اومده بود. متیو قصد داشت که اقدام به قتل کرده بود، میخواست دوست دخترش رو بکشه و داره برخوش آزادانه میگرده تا اینکه نقشه یک دزدی دیگر رو میکشه. خونه یکی رو انتخاب میکنه، یک خانومی به نام تینا هرمن.
چی میشه که خونه تینا رو انتخاب میکنه؟ میفهمه که در گاراژ خونه تینا خیلی درست بسته نمیشه، چفت نمیشه و خب سوای این موضوع خونش هم توی یک محله بسیار خلوت بود. یکم از تینا براتون بگم. تینا یه مادر خیلی مهربون بود، 2 بچه داشت، بچه‌هاشو خیلی دوست داشت. همسر سابقش اسمش لری بود و با اینکه از هم جدا شده بودن، لری هنوز تینا رو دوست داشت. دوستای خوبی بودن، فقط دیگه میدیدن به عنوان پارتنر، به عنوان زن و شوهر نمیتونن خوشحال باشن کنار هم. خود تینا از این شخصیت هایی داشت که وقتی نگاش میکنی میگی که واقعا همه چیز تمومه، همه دوستش دارن. تینا و لری با هم 2 بچه داشتن به اسم سارا و کودی. تینا و لری بعد از اینکه از هم جدا شدن، حضانت بچه ها بینشون مشترک بود. گفتم خب خیلی دوستانه طلاق گرفتن دیگه و اینطوری بودن که بخاطر اینکه بچه ها بهشون آسیب نرسه، نصف پیش من باشن نصف پیش تو. ولی بعد از مدتی لری چون که خونش رو عوض کرد و برد نزدیک به محل کارش و دیگه خیلی داشت از بچه ها دور میشد، صحبت میکنه با تینا، تصمیم میگیرن که حضانت کامل بچه ها بیاد دست تینا. مشکلی هم نبود دیگه، چون لری هر وقت که دلش میخواست میتونست بره پیش تینا و بچه هاشو ببینه. بعد از مدتی تینا با یک آقایی آشنا میشه به نام گرگ و دوست دختر دوست پسر بودن. یک رابطه بلند مدتی رو با هم شروع میکنن. بعد از مدتی تینا میره تا با گرگ زندگی کنه، اما باز بعد از گذر چند سال متوجه میشن که ما باید این رابطه رو تموم کنیم. رابطهشون هم خیلی دوستانه قرار بود تموم شه، یعنی مشکل و دعوا و مشکلات خیلی خاصی که ما حالا تو یه سری از کیس ها میبینیم نداشتن. انقدر رابطهشون رابطه خوبی بود که تینا تصمیم میگیره تا قبل از این که خونه جدید برای خودش پیدا کنه همچنان با گرگ زندگی بکنه. و این خونه همون خونه‌ایه که ما چند دقیقه پیش ازش صحبت کردیم. خونه‌ای که توش زندگی می‌کردن توی یه محله خلوت بود دیگه. یه جای آروم و دنج روبروی یه منطقه جنگلی. تینا این خونه رو خیلی دوست داشت و فکر می‌کرد که جای خیلی خوبی برای بزرگ کردن بچه‌هاشه. همسایه‌هاشو هم خیلی دوست داشت. یه همسایه‌ای داشت، یک خانومی به اسم استفانی که چند تا خونه پایین‌تر زندگی می‌کرد. حالا سوای همسایه بودن، تینا و استفانی با هم دوست هم بودن. استفانی هم 3 بچه داشت و تینا و استفانی بچه هاشون هم با هم دوست شده بودن. خیلی وقتها با هم وقت میگذروندن. تینا توی رستوران زنجیره‌ای معروف کار میکرد. این رستوران بیشتر به خاطر بستنی ها و میلک شیک ها و مثلا فست فودش خیلی شناخته شده و معروفه. وظایفی که تینا داشت شامل سرویس دهی به مشتریا بود، آماده کردن سفارش‌ها، تمیز نگه داشتن محیط کار و حتی صندوقداری بود. تینا واقعا عاشق شغلش بود. با همکاراش خیلی حالش خوب بود. همکارا خیلی دوستش داشتن، خیلی صمیمی بود. همکاراش میگفتن تینا همیشه شاد و پر از انرژیه. بچه‌هاش هم داشتن زندگی خیلی عادی و نرمال و آرومی رو سپری می‌کردن. به طور کل زندگیشون واقعا یه زندگی خیلی خیلی نرمال بود تا اینکه صبح روز 9 نوامبر توی سال 2010 همه چیز تغییر میکنه. برگردیم به متیو از شب قبلش توی جنگلی که روبروی خونه تیناس خوابیده، یه کیسه خواب گذاشته کنار خودش، چند تا تیکه خوراکی و یه بطری آب و داره مراقبت میکنه از این خونه، از رفت و آمدها. منتظر میمونه که ببینه کسی توی خونه نیست و بعد از گاراژ، همون گاراژی که گفتیم درش خراب بود، وارد خونه میشه. متیو از چند روز قبل خونه اینا رو هدف قرار داده بود و داشت نگاه میکرد دیگه. میفهمه که گرگ دور و بر نصف شب قراره بره بیرون و حداقل تا 24 ساعت بعد برنگرده و همینطور هم بود. گرگ ساعت 3 صبح شیفت کاری شروع می شد و خونه رو ترک میکنه. قرارم بود بعد از چند روز برگرده خونه. متیو منتظر میمونه که تینا هم صبح بشه و خونه رو ترک کنه. صبح میشه، تینا از خونه میزنه بیرون تا کارهای روزانش رو انجام بده، حالا خرید داشت، هر کاری. و الان دیگه متیو مطمئن شده که کسی توی خونه نیست، پس بهترین تایمه که من وارد خونه شم.
وارد خونه میشه، شروع میکنه به گشتن دور و بر خونه. این کار رو خیلی دوست داشت، از این کار لذت میبرد، از اینکه تو خونه مردم بگرده، به وسایلشون دست بزنه، فضولی کنه، یه سری چیزای کوچیکو برای خودش برداره. یه جورایی این کار بهش یک هیجان خیلی خیلی خاصی میداد. چند ساعت از گشتنش توی خونه میگذره، اما هنوز چیز خیلی خاصی پیدا نکرده بود برای دزدیدن، تا اینکه ظهر میشه و طبیعتاً تینا برمیگرده خونه. متیو هنوز خونه است. تینا هم الان اومده خونه و متیو میشنوه صدای پای یک کسی رو. بودو میره توی یکی از اتاقا قایم میشه. تینا میره توی آشپزخونه، خریدای روزانش رو میذاره تو آشپزخونه و متیو در حالی که یک چاقو دستش بود از اون اتاقی که قایم شده بود میاد بیرون و حمله میکنه به تینا. بعدها متیو ادعا میکنه که قصد نداشت به تینا آسیب بزنه و فقط برای دزدی کردن رفته بود. انتظار نداشت تینا به این زودی برگرده و وقتی که تینا وارد خونه شد خیلی وحشت کرد. اما خب ما نمیدونیم چقدر این ادعای متیو درسته. چندین و چند بار با چاقو به سر تینا ضربه میزنه، با لوازم دیگه به تینا ضربه میزنه، اما این ضربه ها اونقدر عمیق و شدید نبود که تینا همون موقع بیهوش شه و تینا هم خیلی داشت مقاومت از خودش نشون میداد. واقعا داشت برای زنده موندن تلاش میکرد، تقلا میکرد، میجنگید و این موضوع باعث شد متیو عصبانی شه. یهو به خودش میاد، میبینه دیگه کنترلش رو کاملا از دست داده. همون موقع استفانی، همسایه و دوست صمیمی تینا، وارد خونه میشه. قرار بود که رأس اون ساعت بیاد تینا رو ببینه و وارد خونه میشه، میبینه تینا داره با یک مرد غریبه کتک کاری میکنه. یه مرد غریبه به تینا حمله کرده، همه جا پر از خونه و خب استفانی خیلی میترسه دیگه، شروع میکنه به جیغ کشیدن. همون موقع متیو میتونه به تینا 2 ضربه از پشت با چاقو بزنه و این ضربه ها باعث میشه که تینا بیفته زمین، دیگه نتونه خیلی دفاع کنه. بدو میره سمت استفانی. استفانی تلاش میکنه که فرار کنه، از خودش دفاع کنه، اما موفق نمیشه. متیو با چاقو چند تا ضربه هم به سینه استفانی میزنه و استفانی جونش رو از دست میده. وقتی برمیگرده و تینا رو چک میکنه میفهمه که تینا هم مرده. بعد از کشتن هر 2 زن شروع میکنه توی خونه قدم زدن. میگه که خیلی مات و مبهوت بودم، باورم نمیشد که چه اتفاقی افتاده. من فقط اومده بودم دزدی کنم، چه جوری شد که کار به اینجا کشید که 2 نفر رو کشتم. و توی سکوت خونه که حالا الان 2 جسد افتاده، صدای واق سگ خونه بیوقفه ادامه داشت و این واق کردن سگ خونه اعصاب متیو رو خورد میکنه. متاسفانه سگ رو هم میکشه و دیگه الان خونه توی سکوت کامله. تصمیم میگیره که الان باید شواهد رو از بین ببرم. جسد تینا و استفانی رو میبره توی حموم و شروع میکنه به تیکه تیکه کردنشون. برای این کار ساعتها وقت گذاشت، اما درست وسط این جنایت وحشتناک، وسط تکه تکه کردن اجساد، سارا و کدی از مدرسه برمیگردن به خونه. وقتی وارد خونه شدن میبینن خونه کاملا ساکته، صدای مادرشون رو نمیشنیدن، سگ خونه نیومد به استقبالشون. خب این خیلی عجیب بود، محال بود. و وقتی که وارد نزدیک آشپزخونه و حال میشن، طبیعتاً میبینن که خونه به هم ریخته است و یک عالمه هم خون همه جا ریخته. همون موقع که هاج و واج وایساده بودن که چه اتفاقی افتاده، متیو با چاقو پرید، حمله کرد بهشون، دوید سمتشون. کدی تلاش میکنه از در جلویی فرار کنه، اما متاسفانه متیو بهش رسیده بود و با یک ضربه چاقو به پشت سرش جون کدی رو میگیره و اونو میکشه. تو همین موقعی که کدی داشت تلاش میکرد که از در فرار کنه، سارا از اونور بدو رفته بود سمت اتاق خودش و اونجا قایم شده بود. متیو فهمید که سارا رفته توی یک اتاقی، میره سارا رو هم پیدا میکنه، ولی برخلاف 3 قتل قبلی که انجام داده سارا رو نمیکشه. تصمیم میگیره که سارا رو زنده نگه داره. میگه که نمیدونم چرا این تصمیم رو گرفتم. دست و پای سارا رو با طناب میبنده، یه روبالشی روی سرش میکشه که نتونه خیلی این ور اون ور رو نگاه کنه و میبرتش توی آشپزخونه.
سارا با دست و پای بسته توی آشپزخونه نشسته بود. خب یه چیزی روی سرش کشیده شده بود، چیزی رو نمیتونست ببینه، اما صداهای خیلی وحشتناکی میشنید، صدای ضربه زدن، کوبیده شدن یه سری چیزا و هر چند دقیقه یه بار فلاش دستشویی، توالت فرهنگی ما میگیم، کشیده میشد. و خب این صداها صدای متیویه که داره اجساد رو تیکه تیکه میکنه و یه سری از بخش‌های داخلی بدن رو توی توالت میریزه و سیفون میکشه تا حالا بتونه مدارک رو از بین ببره. بعد از چندین و چند ساعت متیو میاد سراغ سارا، بلندش میکنه در حالی که چند تا کیسه بزرگ هم دست خودش بود، کیسه های زباله مشکی، و میرن به سمت ماشین استفانی که یک جیپی بود. سارا نمیدونست داخل این کیسه ها چیه، ولی فقط میدونست که تعداد کیسه ها خیلی زیاده و بوی خون تازه همه جا پخش بود. متیو ماشین رو روشن میکنه، شروع میکنه به رانندگی کردن. بعد از کمی رانندگی کردن ماشین رو نگه میداره، کیسه ها رو بر میداره و با خودش میبره بیرون از ماشین. دوباره بعد از چند دقیقه برمیگرده تو ماشین و سارا رو از جیپ استفانی به ماشین خودش منتقل میکنه و به سمت خونه خودش رانندگی میکنه. به خاطر تغییر چند باره ماشین و توقف‌های زیاد، سارا مطمئن نبود که کس دیگه ای هم داره با متیو همکاری میکنه یا نه، آیا دست تنهاست یا نه. برای همین خیلی ترسیده بود و پیش خودش میگه عاقلانه ترین کار اینه که من فقط ساکت باشم، چون اگر که متیو هم دست داشته باشه و من بخوام مقاومت نشون بدم قطعا من رو هم زنده نمیذارن. هر چقدر ساکت تر باشم کمتر متیو هم دستش رو عصبانی میکنم. میرسن به خونه متیو سارا رو میبره توی حموم خونه و میگه که باید اینجا باشی. دیوارای حموم پر طرح‌های عجیب و غریب بود. یه سری نقاشی صورت روی شیراب کشیده شده بود و صدها کیسه برگ دور تا دور و اطراف حموم چیده شده بود. وقتی که از متیو پرسید این همه برگ برای چیه، متیو گفتش که اینا رو گذاشتم واسه عایق کاری. سارا دختر خیلی خیلی باهوشی بود. تصمیم گرفت اگر که من میخوام زنده بمونم نباید متیو رو عصبانی کنم، باید کاملا مطیعش باشم، هر کاری که میگه انجام بدم، هر چیزی که میگه گوش کنم، عصبانیش نکنم. حتی شروع میکنه تعریف و تمجید کردن از مدل چیدن برگ ها توی دستشویی حموم و نقاشی های عجیب و غریبی که توی در و دیوار حموم کشیده شده بود. تعریف میکنه به امید این که بتونه میزان صمیمیتش رو با متیو بیشتر کنه. ولی خب قرار نبود وضعیت برای سارا خیلی خوب پیش بره. متیو دست و پای سارا رو با طناب بسته بود، روی حموم سرد زمستون رها کرده بودش و بهش میگه ببین اگر که تلاش کنی فرار کنی، یه نفر بیرون از خونه مراقبه و شک نکن که لحظه‌ای که بخوای فرار کنی تو رو میکشه. سارا دیگه الان بیشتر مطمئن شده بود که من حدسم درست بود، متیو هم دست داره. خیلی ترسیده بود و تصمیم میگیره همون جور ساکت کف حموم سرد بمونه، مطیع باشه و هیچ حرکت اضافی انجام نده، بلکه بتونه جون خودش رو سیف کنه. بعد از چندین و چند ساعت متیو میاد پیش سارا و از دستشویی منتقلش میکنه، از دستشویی حموم منتقلش میکنه به زیرزمین. توی زیرزمین یک تخت موقت برای سارا درست کرده بود، یه پتو کنارش گذاشته بود با یه سری برگ، اینجوری تخت درست کرده بود و وقتی که به سارا اون تخت رو نشون میده میگه که ببین خیلی راحته اینجا، من حتی خودم خیلی وقتا روی این تخت اینجا روی این برگا و پتو و اینا میخوابم. اما خب واقعیت اینه که اصلا اونجا راحت نبود. زیر زمین تاریک بود، 100% از اون حموم سرد بهتر بود، ولی خب تاریک بود، بوی نم می اومد، بوی بد می اومد، محیط خیلی ترسناک بود. هر از گاهی متیو می اومد به سارا هر چند دقیقه چند ساعت یه بار سر می زد، یه ذره نگاهش می کرد، حرفی نمی زد و بعد دوباره می رفت، حالتی که مثلا بیاد خیالش راحت شه که سارا هنوز اونجاست. سارا انقدر ترسیده بود، انقدر سوالهای بی جواب توی ذهنش داشت، نمیدونست که چه اتفاقی برای خانواده‌اش افتاده، نمیدونست که آیا زندن، آیا مردن و نمیدونست که سرگذشت خودش چی میخواد بشه.
از ترس فقط تلاش میکرد بیشتر وقتا بخوابه تا بتونه این ترس و اضطراب رو بذاره کنار. خب از اونجایی که من بیشتر پرونده هایی که براتون میارم حل شده هستن و میشه حدس زد که متیو هم قرار جلوتر دستگیر بشه، مجبورم یک بخشی از دستگیریشو جلوتر بهتون بگم. ببینید متیو بعدها میگه من فکر میکردم که سارا از بودن با من داره لذت میبره. به پلیس میگه که ما با هم فیلم نگاه میکردیم، بازی میکردیم، حتی من براش برگر درست کرده بودم. ولی خب این حرفا دروغه. متیو تمام مدت هر از گاهی یک کاسه شیر فاسد برای سارا می آورد و سارا مجبور بود همون شیر فاسد رو بخوره تا متیو رو عصبانی نکنه. سارا اجازه نداشت از سرویس بهداشتی استفاده کنه، باید همونجا توی جاش دستشویی میکرد، حتی به دوش گرفتن هم دسترسی نداشت و توی تمام این مدتی که سارا گروگان بود پیش متیو چندین و چند بار بهش تجاوز کرده بود. این جوری که متیو بعدها برای پلیس تعریف میکنه انگار مثلا سارا رو آورده توی هتل 5 استار، نه اینطوری نبوده. اگر هم جایی سارا با متیو خوب رفتار میکرده، مطیعش بوده، به همون دلیلی بود که بهتون گفتم، چون که امید داشته اگر من از این آدم اطاعت کنم شاید بتونم زنده از خونه بیام بیرون. حالا دوباره یک مقدار یه چند روز بزنیم عقب به روزهای اولی که هیچ خبری از خانواده سارا و بقیه افرادی که متیو کشته بود نیست. الان دوست پسر تینا میبینه که هیچ خبری از تینا نداره. تینا چند روزه که سر کار نرفته، تلفن‌هاش رو جواب نمیده. مدیر تینا خیلی نگران شده چون که میدونست تینا اینجوری نیست. تینا چندین و چند سال بود توی اون رستوران کار میکرد، بسیار زن مسئولیت پذیری بود. گفتم همکارها خیلی دوستش داشتن. اصلا از این شخصیتایی نداشت که چند روز بدون هیچ جوابی سر و کلش پیدا نشه سر کار. مدیرش به سرعت با پلیس تماس میگیره، ولی خب تو این پوینت پلیس خیلی کار خاصی نمیکنه. میگه که مثلا شاید تینا حالا مریض بوده چند روز و نتونسته سر کار حاضر شه. مدیر تینا نمیتونست این موضوع رو قبول کنه، برای همین خودش میره دم خونه تینا تا همه چیز رو چک کنه. چندین و چند بار در خونه تینا رو میزنه، کسی در رو باز نمیکنه. نگاه میکنه میبینه یکی از پنجره های خونه، پنجره پشت خونه بازه. از همونجا وارد خونه میشه و به محض اینکه پاشو توی خونه میذاره یک خونه ای رو میبینه که به شدت به هم ریخته، همه جا پر از خونه، جسد سگ افتاده بود اونور و خب دوباره برای بار دوم با پلیس تماس میگیره. اما این بار چون صحنه خیلی صحنه افتضاحی بود، پلیس دیگه نمیتونست ایگنور کنه و به سرعت خودشو میرسونه. حالا بیایید تا ما هم صحنه جرم رو با هم بررسی کنیم، ببینیم پلیس چه چیزهایی میبینه. پلیس وقتی وارد خونه شد با مقدار خیلی زیادی خون روبرو شد. توی اتاق نشیمن، اتاق خواب اصلی و اتاقی که فکر میکردن احتمالاً اینجا اتاق ساراه، لکه های بزرگ خون کاملا مشهود بود. کف حموم، سینک، دوش و حتی وان همه جا پر از خون بود. به نظر می رسید یکی سعی کرده بخشی از این خونها رو با روغن و مایه های سفید کننده تمیز کنه، ولی در نهایت پشیمون شده، کارو نصف نیمه ول کرده و رفته. آثار کفش هم روی این لکه های خون دیده می شد. توی سینک حموم یه جفت دستکش رها شده بود. به نظر می اومد که موقع تمیزکاری از این دستکش استفاده شده و بعد یک شخصی این دستکش رو در آورده. توی گاراژ خونه یه جیپ پیدا شد که داخلش پر از لکه های خون بود. خب گفتیم که بعد از ارتکاب قتل ها متیو از جیپ استفانی برای انتقال اجساد و کیسه های زباله استفاده کرد دیگه. پس حالا چجوری باز توی پارکینگ خونه و به اصطلاح صحنه جرم این جیپ داره دیده میشه؟ چون بعد از جابجایی اجساد به محل پنهان کردنشون، متیو جیپ رو دوباره برگردونده به صحنه جرم. این جیپ متعلق به کی بود؟ متعلق به استفانی، دوست تینا. پس الان پلیس فهمید که استفانی هم مفقود شده. بعد از کلی بررسی مشخص شد که نه تنها تینا و استفانی بلکه سارا و کدی هم از چند روز قبل مفقود شدن و مدرسه حاضر نشدن. الان پلیس یک تحقیقات بسیار بزرگتر و گسترده تری رو باید آغاز کنه و میدونه با اون حجم از خونی که توی خونه دیده
احتمال خیلی زیاد هیچ کس رو نمیتونه زنده پیدا کنه. پلیس منتظر فهمیدن بدترین اتفاقها بود. خب گفتیم یه سری رد پا توی خونه وجود داشت. این رد پاها سایزشون با هم فرق داشت. یه سری از رد پاها مشخص بود که مربوط به یک کفشی با سایز بزرگه. یه سری رد پا سایزش کوچیک‌تر بود که این رد پا توی گاراژ پیدا شده بود. پلیس داشت چیزی رو که میدید انگار 2 نفر از صحنه از این خونه رفتن بیرون. میرن لوازم سارا رو توی کمدش چک میکنن، یک جعبه کفشی پیدا میکنن و میبینن که سایز رد پایی که پیدا کردن با سایزی که پای خود سارا هست یکسانه. پس الان پلیس امید پیدا کرده بود که احتمال داره سارا زنده مونده باشه و شخص قاتل یا قاتلین سارا رو برده باشن و هنوز فرصت این رو داشته باشن که بتونن سارا رو زنده پیدا کنن. توی این خط زمانی که ما هستیم سارا 13 سالشه. همینطوری که پلیس داره تحقیقاتش رو انجام میده، سارا هم ما میدونیم توی خونه متیو گروگانه، داره هر روز بهش تجاوز میشه، شرایط خیلی سختی رو داره میگذرونه و خب پلیس هم داره تحقیقاتش رو میکنه. روز بعد ماشین تینا نزدیک به یک دانشگاهی پیدا شد و میبینن توی صندوق عقب ماشین تینا 2 گالون بنزین که البته این گالون ها خالی بود وجود داشت. خب پیدا کردن ماشین تینا نشونه خیلی خوبیه. پلیس شروع میکنه اطراف اونجا رو گشتن و نه خیلی دورتر همون نزدیکی ها یک آقای مشکوکی رو توی ماشین میبینن. میرن جلو، بهش میگن که اسمت چیه، اینجا چی کار میکنی، درایور لایسنس تو نشون بده. نشون میده. کی بود؟ متیو هافمن. بهش میگن اینجا چی کار میکنی. عجیب غریب بود اصلا رفتارش. میگه که من منتظر دوست دخترم هستم، اسم دوست دخترم ساراه، وایسادم اینجا تا بیاد سوار شه و بریم. بهش میگن که خب این دوست دخترت سارا اسم فامیلیش چیه، اسم خانوادگیش چیه؟ و متیو نمیدونست دیگه، نمیتونه مثلا این چیزی هم به دروغ بگه و پلیس بهش مشکوک میشه. اما همون موقع دستگیرش نمیکنن. تصمیم داشتن که این آدم رو نگه دارن، از دور نگاهش کنن، ببینن میخواد چی کار کنه. حالا اصلا متیو اونجا چه غلطی میکرد؟ متیو میخواست بره تا خونه تینا رو آتیش بزنه. میخواست با ماشین تینا همین کار رو انجام بده، اما ماشین تینا به یک مشکل فنی میخوره، مجبور میشه توی اون منطقه رهاش کنه. و چرا حالا میخواست خونه رو آتیش بزنه؟ که همه شواهد رو از بین ببره، غافل از این که پلیس چند روز پیش رسیده به خونه و الان اونجا شده کرایم سین، تو پاد نرسیده اصلا دستگیرت میکنن. و اینجا وقتی که پلیس متیو رو میبینه باش صحبت میکنه، موقعیه که تازه بنزین گرفته بوده تا نقشش رو عملی کنه. خب این کار رو که نمیتونه بکنه، چون میفهمه که پلیس اومده، دارن دنبال یه سری مدارک میگردن و بیخیال میشه. گفتیم پلیس هم دستگیرش نمیکنه دیگه، میخواست از دور این آدم رو نگاه کنه، مراقبش باشه. متیو برمیگرده خونه خودش، یه آتیش بزرگ توی حیاط خونش درست میکنه و لباس ها و کفش هایی که موقع قتل پوشیده بود رو میندازه توی این آتیش تا بسوزونه، مدارک رو از بین ببره. از اون طرف پلیس شروع میکنه به بررسی دوربین های امنیتی یه فروشگاهی که اون اطراف بود و میبینه توی اون دوربینا متیو کامل داره نشون داده میشه، داره دستکش میخره، چسب نواری و یک چاقو، درست 1 هفته قبل از جنایت. خب این کیت قتل دیگه. از اون طرف پلاک ماشینش هم توی سیستم بررسی کردن و فهمیدن که بله، مالک اون ماشین همون متیو هافمنه. خب الان همه چیز داره دست به دست هم میده تا متیو رو تبدیل کنه به مظنون اصلی. این که دقیقاً نزدیک ماشین تینا وایساده بود، داشت پلیسا رو میپایید. بعد بهش میگن منتظر کی؟ میگه منتظر دوست دخترم سارا هستم. سارا اسم کی؟ اسم یکی از افرادی که مفقود شده در این پرونده دیگه. از اون طرف فیلمش موجوده که 1 هفته قبل از جنایت داره از یه فروشگاهی خرید میکنه. چی میخره؟ کیت قتل میخره، مردر کیت داره تهیه میکنه. متیو الان تنها مظنون این پرونده است و پلیس به سرعت میتونه یک حکم بازرسی بدون هشدار برای وارد شدن به خونه متیو بگیره.
یک توضیح کوچیکی بدم راجع به این مدل حکم. معمولاً حکم‌های بازرسی خیلی سخت داده میشه، یعنی پلیس باید مدارکی داشته باشه، خیلی محکم باشه که نشون بده ما نیاز داریم، این مظنون ماست و ما نیاز داریم خونه این آدم رو بریم بگردیم. و اکثر مواقع این حکم‌ها اونجوری نیستش که بدون اطلاع وارد شن، یعنی میان داخل خونه طرف در میزنن، بهش حکم رو نشون میدن، طرف حکم رو میخونه و بعد میان خونش رو میگردن. توی این پرونده اینجوری نیست. گفتم بهتون حکم بازرسی بدون هشدار. چرا؟ به خاطر اینکه الان بحث سارا وسط هست، پای یک دختر 13 ساله‌ای که ممکنه زنده باشه. هر لحظه‌ای که داره میگذره جونش بیشتر داره به خطر میفته. ممکنه اگر 1 ثانیه پلیس دیر کنه، همون 1 ثانیه باعث بشه که سارا جونش رو از دست بده. پس توی چنین شرایطی هم خیلی سریعتر حکم رو میدن، همین که دیگه حکم بازرسی با هشدار قبلی و اینا نیازی نیست. همینجوری پلیس میتونه وارد خونه شخص مظنون شه. پلیس با نارنجک صوتی وارد خونه میشن. متیو روی مبل خوابیده بود، دستگیرش میکنن. ولی خونه متیو واقعا یک خونه عجیب و غریب و غیر عادی بود. توی یکی از اتاقا حدود 3 فوت که میشه تقریبا 1 متر برگ ریخته شده بود. کل کف رو پوشونده بودن این برگا. پلیس پیش خودشون اول فکر میکنن شاید زیر این برگا جسد پنهان شده. کل این برگا رو میگردن اما چیزی پیدا نمیکنن. روی دیواره خونه ردیف به ردیف کیسه های پر از برگ بود. توی حموم بهتون گفتم تمام اطراف در و دیوار دستشویی حموم پر از کیسه های برگ بود. تعداد این کیسه ها 110 تا بود. در نهایت پلیس میرسه به زیرزمین و سارا رو پیدا میکنن. سارا هنوز زنده بود، با طناب بسته شده بود. یه پلاستیک زباله روی بدنش کشیده بودن که مثلا شبیه یک پوشش موقت بود. لباسش از کمر به پایین خیس بود، چون که بهتون گفتم نمیتونست از سرویس بهداشتی استفاده کنه و تمام این روزهایی که زندانی بود تو زیرزمین متیو مجبور بود توی خودش دستشویی کنه. متیو بهش قول داده بود که من شاید برای کریسمس آزادت کنم. پلیس توی خونه متیو یه دستکش مشابهی پیدا کرد، مشابه همون دستکش هایی که توی صحنه جرم پیدا کرده بودن. گفتیم که انگار یه نفر برای تمیزکاری این دستکش ها رو پوشیده بود اما رها کرده بود. توی فریزر خونه 2 تا سنجاب وجود داشت و چند تا بستنی یخی. اثری از حالا جسد یا همچین چیزهایی نبود. بخشای مختلفی از دیوارهای خونه نقاشی‌های عجیب و غریب کشیده شده بود، انگار مثلا یه بچه، یک نوجوان خودکار و مداد برداشته شروع کرده روی دیوارا طرح‌ها و نقش‌های عجیب کشیدن، مثلا یه سری علامت‌های تصادفی، اسم‌های تصادفی، یه سری ستاره‌های مختلف. متیو رو دستگیر کردن، بردن برای بازجویی. اولش توی بازجویی هیچی نمیگفت. حتی وقتی که بازجوها خیلی تلاش کردن تا احساساتیش کنن، احساساتش رو تحریک کنن، فقط مشتشو به سینه میکوبید و سرشو انداخته بود پایین، ولی هیچ حرفی نمیزد. هرچی ازش میپرسیدن بقیه اعضای خانواده کجان، اگر که به قتل رسیدن جسدشون رو چیکار کردی، هیچی نمیگفت. این سکوت متیو و تلاش پلیس برای اینکه بتونن حرف ازش بکشن 2 روز طول کشید. بعد از 2 روز متیو بالاخره شروع کرد به صحبت کردن، ولی یه درخواست عجیب داشت. میگه که من اعترافاتم روی کاغذ می نویسم، بعد از اینکه اعترافاتم تموم شد پلیس باید به من اجازه بده من فرار کنم. وقتی که داشتم فرار می کردم در حین فرار از پشت به من شلیک کنید و من رو با گلوله بکشید. خب طبیعتا این درخواست توسط پلیس رد میشه دیگه، پلیس همچین چیزی رو قبول نمیکنه. پس متیو دوباره سکوت میکنه. چند روز دیگه هم میگذره، همچنان متیو حرف نمیزنه، خیلی داره بازجوها رو اذیت میکنه و بعد از چند روز مجدد شروع میکنه حرف زدن. حرفش چی بود؟ شروع میکنه تهدید کردن که من خودم رو توی زندان میکشم. چرا؟ چون با کاری که کردم نمیتونم کنار بیام. بهش میگن مگه چی کار کردی؟ حرف بزن با ما. ولی این جواب رو به پلیس نمیده. به جاش میگه که من نمیخوام تا آخر عمرم داروهای روانپریشی بخورم و یا اینکه تمام زندگیم رو توی زندان بگذرونم. من میخوام بمیرم.
مدام میگفت که من هیولام، خودش رو یک هیولا میدید و در نهایت کم کم شروع میکنه به صحبت کردن. توی صحبتهاش اطلاعات کلیدی مهمی به پلیس داد. متیو خودش رو یک هیولا میدید و پلیس از این موقعیت استفاده میکنه. سعی میکنن باهاش همدلی انجام دادن، همدردی انجام دادن و کم کم متیو حرف میزنه، به حرف میافته. توی حرف افتادن اطلاعات مفید و مهمی رو در اختیار پلیس قرار میده. چه اطلاعاتی؟ اینکه کجا اجساد رو پنهان کرده. اولش آدرس یک جنگل رو میده. پلیس میره اون جنگل رو همه جاشو میگرده اما هیچ جسدی پیدا نمیکنه. باز برمیگردن پیش متیو، میگن گوز به قبرت بباره، مسخره کردی ما رو، و باز بیشتر باش حرف میزنن. هی بازجویی کن، هی تلاش کن، قربونت برم عزیز دلم، اینجوری حرف از زبون این آدم بکش بیرون. بالاخره میفهمن لوکیشنی که داده درست بوده. بله جنگل بوده، اما موضوع اینه که متیو اجساد رو متفاوت با بقیه خاک کرده. معمولا اکثر آدم ها وقتی قتل انجام میدن زمین رو میکنن، جسدها رو توی زمین پنهان میکنن و حالا دیگه میرن دنبال زندگیشون. متیو این کارو نکرده بود. متیو اجساد رو توی تنه یک درخت قایم کرده بود. به پلیسا میگه که جسد تینا، استفانی و کدی رو داخل یک درخت توخالی 60 فودی، تقریبا میشه 18 متری، توی اون منطقه جنگلی مخفی کرده. پلیس طبق اطلاعاتی که متیو داده بود میره اون درخت رو پیدا میکنن. خود متیو رو هم میبرن. با کمک تجربهش توی کار با درختها و تجهیزات خاصش تونسته بود اجساد رو داخل یک درخت بزرگ مخفی کنه. حالا فکر نکنید متیو خیلی مهربون شده و اون عذاب وجدانه باعث شده که اینجوری با پلیس همکاری کنه. نه خیر، فقط با این توافق که مجازات اعدام بهش ندن این اطلاعات رو در اختیار پلیس قرار داد. درختی که اجساد توش پیدا شد توی یک منطقه محافظت شده بود، نزدیک یک خیابونی به اسم خیابون یانکی. اجساد در واقع تیکه های بدن اگر بگیم بهتره، توی کیسه های زباله بودن و با یک سیستم قرقره و تناب، یه سیستم خاصی داخل درخت جا داده شده بودن. ما رسیدیم به سال 2011. بعد از اعترافاتش متیو الان دادگاه براش آغاز شده، ولی دادگاهاش قرار نیست دادگاه‌های حالا خیلی سفت و سختی باشه، چون خب خودش اعتراف کرده، جای اجساد رو به پلیس نشون داده و همونطوری که گفتم به جای اعدام بهش حبس ابد بدون حق امکان آزادی مشروط حکم میدن. علت واقعی این که چرا متیو این قتل ها رو انجام داد، چرا این کارا رو کرد، هنوز مشخص نیست. وکلاش تمام مدت تلاش میکردن نشون بدن که این جنایت یک حادثه بوده، به صورت تصادفی اتفاق افتاده، اما شواهدی که پلیس جمع کرده و من هم روی شواهد همیشه تکیه میکنم چیز دیگه ای رو داره به ما نشون میده. داره نشون میده این قتل یک قتل از قبل برنامه ریزی شده است. متیویی که از چند روز قبل رفته خونه این افراد رو تحت نظر قرار داده، انگار مثلا رفته تلویزیون، پای تلویزیون نشسته تخمه اینا بشکنه، یه جا تو جنگل نشسته بود یواشکی اینا رو دید میزد، هله هوله برده بود که رفت و آمد این آدم ها رو توی خونه بفهمه. از 1 هفته قبلش رفته بود از فروشگاه مردر کیت تهیه کرده بود. تو مگه نمیخواستی بری دزدی تصادفی؟ چاقو به چه کاریت میومد؟ نمیدونم مایع سفید کننده و اینا به چه کاریت میومد؟ رفته بود تو مغازه دستکش و چاقو و چسب نواری و مایع سفید کننده از 1 هفته قبل از جنایتش خریده بود دیگه. ساعتها وقت گذرونده بود تا خونه تینا و اعضای داخلش رو چک کنه ببینه چجوریه. خودش ادعا میکنه، میگه هدفم دزدی بوده، ولی خب باز هم ما میدونیم چندین و چند ساعت توی خونه قبل از اینکه تینا وارد شه وقت داشت و هیچی رو هم ندزدید. کسی که هدفش دزدیه توی کمترین زمان ممکن چیزهایی که میخواد و میدزده و میره. بعد از چند وقت پلیس فهمید که متیو
قبلا توی همون باشگاهی عضو بوده که استفانی به عنوان نظافتچی پاره وقت اونجا کار میکرده. خب ببینید اینا نمیشه تصادفی باشه. حتی یه دوست نزدیک استفانی گفته بود که استفانی و تینا یه بار به یه خونه ای رفتن جایی که متیو زندگی میکرد. دلیل رفتنشون هم این بود که استفانی قرار بود اونجا رو تمیز کنه، تینا هم باهاش رفته بود، مثل که بعدش مثلا میخواستن با هم برن بیرون. اما به خاطر مشکلات لوله کشی که اون خونه داشت کارشون رو انجام نداده بودن. خونه متیو بود. میدونید یه حالتی که انگار متیو تماس گرفته، درخواست داده که استفانی بیاد اونجا رو تمیز کنه، اما خب حالا به خاطر مشکلات لوله کشی میدونسته مشکلات لوله کشی هم داره. حالتی که انگار میخواسته ببینید تارگتش کیه، هدفش دقیقاً کیه، مثلا بیشتر با چهرش آشناشه. علاوه بر تمام چیزایی که گفتم، شوهر سابق استفانی هم قبلا روی خونه متیو کار کرده بود، زمانی که متیو منتظر بود تا خونش رو تحویل بگیره. استفانی هم توی این پروژه بهش کمک کرده بود، به همسرش در واقع. این نشون میده که یک آشنایی قبلی بین متیو و قربانی‌هاش وجود داشته. اما خب خود متیو که میگه نه، من زیر بار نمیره، میگه من رفته بودم که سرقت کنم و تصادفی این قتل‌ها اتفاق افتاد. یه نظریه دیگه وجود داره راجع به این وسواس عجیب متیو به برگ‌ها و درخت‌ها که نشون میده این میزان از وسواسش به چنین چیزهایی نشون دهنده ناپایداری روانی در این آدمه. نظریه پلیس حالا یه چیز دیگه است. نظریش اینه که این همه برگو توی خونش جمع کرده بود که اگر جایی نیازه خونه خودش رو هم آتیش بزنه. خب بالاخره با وجود این میزان از برگ و شاخ و درخت توی خونش، یه خونه خیلی سریعتر آتیش میگیره دیگه. اما خب شاید ما هیچ وقت دلیل واقعی کارهای متیو رو نفهمیم، دلیل این رفتار عجیب غریبش، دلیل واقعی قتل‌ها رو. چیزی که مشخصه اینه که متیو علاقه خیلی شدیدی به شکستن حریم خصوصی آدم‌ها داشت. دوست داشت که وارد خونه آدم‌ها شه، دوست داشت که لوازم رو توی خونشون برداره، جابجا کنه، دزدی کنه، باعث ترسشون بشه. و حدسی که میشه زد اینه که قبل از این جنایتش بارها و بارها این کار رو انجام داده. بارها و بارها وارد خونه آدمای دیگه شده. حتی شاید تجاوز کرده به بعضی ها، همونطوری که دوست دخترش پشیمون شد از این که ازش شکایت کنه. شاید خیلی ها هم بودن که نخواستن شکایت ثبت کنن. ولی خب موضوع اینه که هیچ وقت برای حمله های قبلیش دستگیر نشده. حالا سرگذشت سارا چی شد؟ سارا تنها شخصیه که بازمانده است توی این پرونده و تونسته جون سالم به در ببره. سارا با شجاعت فوق‌العاده‌ای که از خودش نشون داد تونست از این کابوس زنده بیرون بیاد و واقعا بهش افتخار میکنم. تصمیم هایی که سارا توی اون شرایط گرفت تصمیم های راحتی نیست. سارا تمام مدت تلاش میکرد آرامش خودش رو حفظ کنه، متیو رو تحریک نکنه و خیلی ها معتقدن که این رفتار منطقیش باعث شد جونش رو بتونه نجات بده. متیو همونطوری که 3 نفر رو کشت، 1 سگ رو کشت، سارا رو هم میتونست به همون راحتی بکشه. اونقدر راحت برده بود اجساد رو توی حموم خونه داشت تیکه تیکه میکرد. واقعا کشتن سارا براش کاری نداشت، اما سارا تونسته بود با احساسات متیو بازی کنه و استفاده کنه از این موضوع، جون خودش رو نجات بده. بعد از تمام این حادثه ها، بعد از دستگیری متیو، سارا طبیعتاً به شدت آسیب دیده بود، هم از نظر جسمی هم از نظر روانی. مدت طولانی تحت درمان و مشاوره روانشناختی قرار گرفت تا بتونه با آسیب‌های ناشی از این اتفاق کنار بیاد. برمیگرده تا با پدرش زندگی کنه، البته به کمک مشاوره ها تلاش میکنه تا دوباره بتونه زندگیش رو از نو به صورت عادی بسازه. اما خب این تجربه ترسناکی که داشته تا مدتها تاثیر خیلی عمیق روی زندگی و ذهنش گذاشته بود. خوشبختانه اطرافیانش خیلی حمایتش کردن. متاسفانه هرگز نمیتونه غم از دست دادن مادر و برادر و سگ خونشون رو فراموش کنه. بعدها که یه ذره سنش بیشتر میشه داستانش رو با کمک یک نویسنده و همینطور پدرش مینویسه، منتشر میکنه. اسم این کتاب The Girl in the Leaves. اگر که دوست دارید، یعنی دختری تو برگا، میتونید بخونید این کتاب رو. من هنوز خودم فرصت نکردم بخونم، اما گذاشتمش تو لیست کتاب هایی که تو اوقات فراغت حتما میخوام برم دنبالش.
توی این کتاب سارا به جزئیات خیلی بیشتری از این ماجرا پرداخته، به روزها و ساعتهایی که گذرونده پیش متیو، به همه اینها اشاره کرده و فکر میکنم واقعا باید داستان جالبی باشه. الان که دارم این پرونده رو برای شما کاور میکنم سارا حدوداً 27 سالشه. اطلاعات خیلی دقیق از زندگی الانش وجود نداره توی فضای مجازی، مثلا حالا با کانال‌های خاصی صحبت کنه و خب کاملا قابل درک هم هست دیگه. یک آدم توی چنین شرایطی واقعا حق این رو داره که پرایوسی خودش رو بخواد نگه داره. چیزی که ما میدونیم اینه که سارا خیلی شجاعانه تونسته زندگیش رو ادامه بده، به سمت جلو حرکت کنه و واقعا باعث افتخاره. پرونده خیلی ناراحت کننده بود، اما تنها نقطه امید توی این کیس این بودش که به جای اینکه 4 نفر بمیرن و یک حیوان، 3 تا جسد ما داشتیم و یک حیوان. سارا تونست زنده از این ماجرا بیاد بیرون. به هر حال قبل از خداحافظی کردن، مثل روال همیشگی که ما توی این چنل داریم، چند ثانیه با من وقت بذارید، به احترام قربانی ها راجبشون چند لحظه صحبت کنیم و بعد پرونده رو به اتمام برسونیم. تو قلب یه جنگل ساکت در اوهایو یه درخت بلندی وجود داره. درختی که سایش سایه معمولی نیست. توی تنه این درخت چند تا جسد پنهان شده بود. روی تنه درخت اسمهای تینا، استفانی، کودی آروم حک شدن. مثل یه یادآوری ساده از زندگی هایی که خیلی زود تموم شدن. هر وقت باد میپیچه بین شاخه های این درخت، انگار صدای قربانی ها شنیده میشه. صدای خنده ها، امیدها و قصه هایی که هیچ وقت نباید انقدر زود تموم میشدن. این درخت مثل یک چراغ کوچیک ایستاده توی اون جنگل تا نشون بده حتی تو تاریک ترین لحظه ها هم خاطره آدمایی که دوستشون داریم زنده میمونه. یاد قربانی های امروز جاودانه و گرامی. پرونده امروز به اتمام رسید و ممنون که تا اینجا من رو همراهی کردید. یادتون باشه اگر کامنتی دارید حتما بنویسید. تمام کامنت ها رو میخونم، حتی اگر نرسم به همش پاسخ بدم. اگر که چنل رو هنوز سابسکرایب نکردید و محتوای جنایی رو دوست دارید، سابسکرایب کردن شما بسیار بسیار برای من انرژی زایه، مثل یه ردبوله، مثل یه قرص انرژی زایه. خیلی خوشحالم میکنه و مراقب خودتون باشید، چون میخوام تو پرونده های بعدی با انرژی همیشگی ببینمتون.